خیلی شیک این مجلس. چیز داشت از همین یادم برای چی؟ بده یا نه؟ شریک yok شد. براش خیلی نه یه هفته دو تا یه هم یه دونه دارم چیز داشت از همین داشت از همون سلامت باشید خیلی ممنون
کدومشون نمیبریم راه میگم حالا بده من یک بار بزنم رضا پول دادی؟ نه داری بهم بده به خدا پول دارم رفت میدونم الان تا کی بشینیم دریانی داره دریانی داره آقا کی داره؟ من دیگه حال ندارم تو این گرما برگردم به خدا منو در نده اون اسپورت تره اون شیک این تره. مجلس اینو بگیر گفتم اون اسپورت
کارت میکنم. نه هفته دیگه دارم میرم میگیرم. سلام خانم بیا مشتری داری. یه مشتری صف بسته. دانیال خانه برای چی؟ آره یه گلای طبیعی بدم به فرمایش من جلوتره خیلی بده با هر رنگی گوشی مریم خودت بگیری خیلی دوست دارم.
آموزش